चाहत तू मेरी पहली, पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह, मेरे खुदा मेरे खुदा. همه این وسایل تو سفارش دادی؟ آره سفارش دادم. وایسا ببینم، یه شالم جا موند، باید بگیرمش. خیلی خوب، برو تو برو، منم اینجا منتظرت میمونم. باشه منتظرم باش، من برم زود میام. ویدا، دکتر شما اینجایی؟ آره باباتون چطوره؟ حالش خوبه؟ بابا خدا رو شکر خیلی خوبه. شما چطورین اومدین که خرید کنی؟ آره با دخترم اومده بودم خرید. شما چطور اینجا؟ منم اومدم خرید. تنهایی اومدین خرید آخه؟ نه نامزدم با هم اومده. کی؟ صائم نامزدم. آهان عالیه، تبریک میگم. آخر هفته عقدمونه. خب مبارک باشه. ممنون. یه لحظه وایستین، الان صداش میزنم، از دیدنتون خیلی خوشحال میشه. الان میام. دانیال چی شده؟ همه چی خوبه؟ راستش سرم خیلی درد میکنه، از خستگی چیزی نیست، مهم نیست. پس بریم یه قهوه بخوریم، بهتر میشی. نه نمیخواد، میخوام برم خونه و استراحت کنم. خب دوباره کی همو میبینیم؟ چند روز دیگه. بریم؟ بریم. ویدا از این خوشت میاد؟ وقتی تو گردنش بندازم درخششش خیلی بیشتر از الان میشه. پس اون روز کی میاد؟ مامان من اصلا نمیفهمم دارین چی کار میکنین؟ برنامه‌تون چیه؟ من که گیج شدم. شما گفته بودین که ویدا هیچ وقت عروس این خونه نمیشه، ولی الان داره عروستون میشه. من هنوزم پای حرفم هستم. این که ویدا عروس این خونه نمیشه یعنی نمیشه. 2 روز مونده به عقدشون. چی کار میخوایم بکنیم؟ عزیز دلم،
این عقد فقط به خاطر لجبازی سائمه. سائم وقتی عقد کنه میره آمریکا و ویدا که همینجا میمونه. بعد تو ببین من باهاش چی کار میکنم. اگه قبل از عروسی ویدا خودش از سائم طلاق نگرفته بود، پس اون موقع بدون اسم من نسیمه نیست. دارین چی کار میکنین؟ خانم جان، میخوام واسه مراسم عقد یه چند نفری رو دعوت کنم که شامل فامیلا و دوستان میشه. اینو ببین، همینا رو باید دعوت کنیم. اینا که دیگه همه فامیلن. خب داداش سعید همین الانم همشون رو دعوت کرده. بالاخره فامیلامون یکی هستن مگه نه؟ شما فقط دوستاتو دعوت کن. بگیرین. زینب، داداش سعید از طرف خودش دعوت میکنه. ما هم وظیفه داریم که بهشون دعوتنامه بدیم. باشه، هر جور خودتون صلاح میدونین. اما من فکر میکنم داداش سعید همه کارا رو انجام داده. اون نمیذاره شما سهمی تو کارا داشته باشین. ای بابا، تو هم نشستی به چه حرفایی فکر میکنی؟ ببین، بین ما دوتا برادر اینجور مسائل کوچیک هیچ فرقی نداره. تو که اینو خیلی خوب میدونی. سلام علیکم. چطوری؟ علیکم السلام. بشین پسرم. ویدا کجاست؟ کارش دارم. پسرم ویدا تو اتاقشه. قبل از مراسم عقد دیدن تو و ویدا خیلی مناسب نیست. ببین، به نظر من اگه یه چند روزی رو اینجا نیایی شاید بهتر باشه. ای بابا، چرا دیگه اینجا نیاد؟ هر وقت دلش بخواد میتونه بیاد اینجا. اون که درسته، اما من فقط نمیخوام راجع به ویدا و سائم کسی حرفای بالا پایین بزنه و حرفی پشت سرشون باشه. بله زنمو، شما درست میگین. من از فردا نمیام. پسرم راحت باش، چایی بخور و برو. میرم چایی درست کنم. चाहत तू मेरी पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह। मेरे खुदा रूबरू मैं रहूं तेरे, यही है दुआ मेरी आंखों में रहे तेरे सपने। این سائمم دیوونه است. چی بگم، به چه بهونه‌ای برم؟ रूबरू मैं रहूं तेरे, यही है दुआ। من نمیتونم بیام پیشت.
بیا پسرم چایی. ببخشید زنمو، ولی بعداً چایی میخورم. الان بابام یه پیامی فرستاده. یه جلسه توی شرکت هست. واقعاً ببخشید، معذرت میخوام. باشه، هر جور خودت صلاح باشه میدونی پسرم، پسرم. هر طور باشه. خودت راحتی. باشه خدا نگهدار. خداحافظ. این صائمم کلا توی دنیای دیگه است. خدا در پناه خودش نگهش داره. آمین. چایی بردارین. ممنون. चाहत तू मेरी पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह। मेरे खुदा रूबरू मैं रहूं तेरे, यही है दुआ मेरी आंखों में रहे तेरे सपने सदा, मेरी आंखों में रहे तेरे सपने सदा। रूबरू मैं रहूं तेरे, यही है दुआ। عاشقم هستی؟ عشقم اصولی داره. خب اصول عشق و راه و روشش به شدت اون عشق بستگی داره. یعنی چی؟ یعنی وقتی یکی عاشق میشه، خب رفتارش مثل دیوونه ها میشه، مثل من. و یکی با این که عاشقه ترسو همیشه میترسه، مثل تو. هرچی هست بازم نباید میومد اینجا. دلم به ندیدنت راضی نمیشه. چی کار کنم؟ دیگه چه نیازیه؟ 2 روز هم نمیتونی صبر کنی؟ 2 روز دیگه عروسی مونه. بی خیال این رسم و رسوما. عروسی نه، عقدمونه. باشه، درسته، عقده. اما من همیشه به دیدنت میام و میبینمت و این همیشه به دیدنت میام و میبینمت و بی خیال این رسم و رسوما دیگه. صائم، یه لحظه وایسا. لطفا 1 دقیقه. صائم وایسا. لطفاً. اینا چی هن؟ اینا چی هن؟ یه هدیه کوچیک، لباس و علنگو از این جور چیزا. صائم تو پاک دیوونه شدی، ولی عقل من سر جاشه. یه خواهش کوچولوه، ردش نکن. قبولش کن و بپوشش. آخه به مامانم چی بگم؟ هیچی، فقط بپوشش. بپوش دیگه. तेरे यही है दुआ, मेरी आंखों में रहे
وایسا. منتظرتم. اینا چیه؟ برای توه. یواش راه برو. باشه کافیه. کافیه. چقدر خوششانسم که رسما رو خودم وسط انجام میدم. خوششانس نه، بی حیا. بدون که این برای من کافیه، فقط قبولم کنی. خب حالا که به خواستت رسیدی دیگه برو. کجا برم؟ تازه یه رسم انجام دادیم. حنا گذاشتن مونده. فردا که اجازه نمیدی بیام نه؟ راستش این چیزا وظیفه زنای فامیله که انجام بدن. این کارا رو باید خانواده شوهر بکنه. خیلی رسم و رسوم مزخرفیه. خانواده شوهر چرا باید این کارو بکنه؟ کسی که عروسش میشی باید این کارو بکنه که مراسم بگیره، حنا دستت بذاره، علنگو دستت کنه. ببینم دیوونه شدی؟ قبل از عقد شوهر آینده دختر این اجازه ها رو نداره. چی کار میکنی؟ رو دستت اسممو مینویسم. اسم تو برای همیشه تو قلبم حک شده. فقط همین اسمه که تا وقت مرگم تو قلبم میمونه. قول بده که همیشه میمونه. یه جست بگیر تا عکس سایم بگیرم. لطفاً عکس نگیر، خواهش میکنم ازت. چرا؟ سایم الان یه نفر میاد اینجا. تو گوشی خودمه، کسی نمیبینه. زود باش دیگه. سایم ویدا لطفاً. سایم خب پس بیا با هم عکس بگیریم. باش. نسیمه؟ نسیمه؟ بله. چی شده؟ نسیمه، فکرشم نمی کنی که خدا چه مهربونی در حقمون کرد. واقعا؟ امروز شرکتمون یه پروژه خیلی عالی رو در اختیار گرفت. دیگه خودت که میدونی اون برای موفقیتمون یه دستاورد خیلی بزرگی محسوب میشه. ماشاءالله، خیلی خیلی مبارکت باشه. بیا بشین. تو میدونی این موفقیت رو از برکت کی گرفتیم؟ از برکت کی؟ این موفقیت از برکت دخترم ویداست. من فکر نکنم. من به توضیح میدم. اگه کارتون خصوصی نیست میتونم بشینم؟ آره پسرم، بیا عزیزم، بیا بشین اینجا. پسرم کجا بودی؟ کجا بودی؟ آقا این حرفا رو ولش کن. خیلی خیلی مبارک باشه. میدونی
من به اسم ویدا اون شرکت رو افتتاح کردم و پروژه رو گرفتم. بدون هیچ مشکلی قراردادش امضا شد. پسرم عالیه. بابا به اسم ویدا شرکت افتتاح کردین و به هم نگفتین؟ ایشون حتی صلاح ندونستن به من بگن. در واقع من میخواستم اینو بفهمید که ویدا چقدر برامون خوشیومنه. اون خیلی خوش قدمه نسیمه، واقعا خوش قدمه. دخترمون فریح هم خوش قدمه. آره بابا، هر دوتا دخترام خوش قدمن. و این پسرم سائم. آقا تو خیلی زندگی موفقی خواهی داشت. ویدا تقدیر خیلی خوبی واسه خونوادمون میاره. انشالله بابا. ممنونم. خدایا شکرت. فریحه چرا اینجا وایستادی؟ بیا صبونه. چرا پریشونی؟ بابا ویدا رو با من مقایسه کرده. اینو تحمل نمی کنم. چه نیازی بود به اسم ویدا شرکت بزنه؟ به خاطر عشق به برادرزادش داره این کارو میکنه. تو نگران نباش. من میدونم باید چی کار کنم. وقتی بابا اونو نماد خوششانسی میدونه، پس سائم چه کاری میکنه؟ ببینین چطور دوتاشون ناز اونو میکشن. تو چرا نگرانی؟ این ماجرا فقط واسه چند روزه. همین که سائم آمریکا بره بعد میبینیم که خوشحالی چند روز دوام داره. من که فکر میکنم ستاره خوششانسی ویدا با همون میمونه و تموم نقشه های شما همونجور ناقص میمونه. باشه خب حالا میبینیم. الانم برو بشی صبحونه‌تو بخور. چرا ناراحتی؟ برو سر میز آروم باش. آروم؟ من چجوری میتونم وقتی ویدا تو این خونه است آروم باشم؟ من هستم و حواس خودم هست. فقط به من بسپر. چرا الکی خودتو ناراحت میکنی؟ بیا اینا رو ولش کن. بیا بریم صبحونه بخوریم. آخه کسی هم هست که بتونه یه روز بدون تو زنده بودن رو تحمل کنه؟ نمیدونم قرار روز و شبم وقتی که اون عروسم بشه چطوری بگذره. شما چه نیازی داشتین که واسه این موضوع الکی از سائم حمایت کنین؟ ببین این حقش بود و داشت راست میگفت. پس واسه این حقش باید پدر و مادرش رو خار ذلیل کنه؟ اونم تو اون لحظه جلوی همه فامیلا ما رو تهدید کنه؟ اگه اون با عقل میخواست عروسی برگزار کنه خب اولش میگفت. ما عروسیشو میتونستیم با شکوتر بگیریم. این دیگه چه کاری بود؟ اون همیشه اینجوریه، احساساتیه و سریع تصمیم میگیره. اما خانم تو چرا اینقدر عصبانی میشی آخه؟ اون عروسشه، خواسته بیارتش خونه دیگه. اون خواست خونه بیاره. شما همیشه اینجوری حمایتش کردین، واسه همین پررو شده. ببینین خاله، شما عصبانی نشین. حتما تو اینم حکمت خداست. در ضمن سائمم هفته بعدی میره آمریکا. شما از خوشحالیش خوشحال بشین تا دلش نشکنه. من حالم خوب نیست، میرم استراحت کنم. باشه دخترم، برو استراحت کن. اول شما قول بدین که از سائم عصبانی نمیشین.
پسرم، این چرا بخواد از سائم عصبانی باشه؟ خوشحالی سائم خوشحالی مام هست. درسته خانم؟ نه خیر پسرم، من از سائم عصبانی نیستم. فقط نگرانم. این اتفاق یهویی؟ راستش من میخواستم عروسی پسرمو خیلی با شکوه بگیرم، وگرنه این دوتا بچه هر دوشون برام خیلی عزیزن. آره. خب پسرم، شما هم برو استراحت کن. در ضمن خیلی ازت ممنونم. هر مسئله خونه ما رو مسئله خونه خودت میدونی و حلش میکنی. خدا حفظت کنه. اما این خونه خودم و منم مثل سائم پسرتونم. نیازی نیست که ازم تشکر کنی. واقعا که باشه خانم، حالا دیگه اینقدر عصبانی نباش. همین یه دونه پسر رو داریم دیگه. خب مگه چی شده؟ عروسش آورده خونه. شما پرروش کردین. باشه، من پرروش کردم. حالا عصبانی نباش، تو خونه عروس اومده. به خونمون خوش اومدی. هم به خونمون و هم به دلمون رونق بخشیدی. تو نباید این کارو. این لحظه خیلی برام با ارزشه. فقط راجع به خودمون بگیم. من حس قلبیمو بهت میگم و تو هم حس قلبی تو. چقدر احساس خوشبختی میکنم که تو همسرم شدی. منم خیلی خوششانسم که خدا تو رو شریک زندگیم کرده. هر چقدرم خدا رو شکر کنم بازم کمه. منم در کنار تو خدا رو شکر میکنم. وقتی میبینمت شکر میکنم، حست میکنم شکر میکنم، باهات لبخند میزنم شکر میکنم و خب هر لحظه که کنارتم شکر میکنم. هدیه یه عروسی هنوز مونده. یه لحظه. سائم، این که همونه. همون گردن بند که مخالفت کردی بخریمش چون گرون بود. ویدا، این یه هدیه کوچیک برای توه. فقط خواهشم اینه که همیشه گردنت باشه. بگو چرا؟ چرا؟ چون این گردن بند منم و هر لحظه‌ای که نفس میکشی منم کنارتم، تا که یک لحظه هم از یاد من غافل نباشی. این قلب تو تصرف میکنه. چقدر رمانتیک. واسه این که عشق تو منو رمانتیک کرده. عزیزم بندازم. ای وای، این که پاره شد. معذرت میخوام، الان درستش میکنم. نه ولش کن، من همینطوری پیش خودم نگهش میدم. فردا صبح درستش میکنم، نگران نباش.
چرا اینطوری نگاه میکنی؟ دلم میخواد تموم عمرم تو رو همینجوری بشینم و نگاه کنم. امشب درخشش ماه به خاطر عشقمون خیلی بیشتر شده و خورشید با چهره‌ای پر از لبخند به ما طلوع میکنه. عشقمون همیشه عمرش دراز و پایدار میمونه. یادت باشه طلوع خورشید رو با همین دعامون نگاه میکنیم. ای صاحب زمین و آسمان، دلهای ما را همیشه شاد نگه دار و خورشید عشقمون روز به روز روشن‌تر شود. آمین. ما همیشه همدیگر رو دوست داشته باشیم و با هم زندگی کنیم و با هم بمیریم. آمین. خدا رو شکر که تو هم همون قدری که من تو رو میخوام منو میخوای. راستش گاهی اوقات از رفتارت میترسیدم. میترسیدی؟ فکر میکردم تو واسه ازدواج یکی دیگر رو انتخاب میکنی و ویدا اگه اینجوری میشد من تو جون اون بیچاره رو میگرفتی. آره جون جفتمون رو میگرفتم. خودتو چرا؟ من نمیتونم تحمل کنم که تو به یکی دیگه فکر کنی، میفهمی؟ من به جز تو هیچ وقت به کسی فکر نکردم صاحب. جز من به کس دیگه هم فکر نمی کنی، حتی بعد از مرگم. خدا نکنه چیزیت بشه صاحب. این چه حرفیه میزنی؟ اگه تو به کس دیگه فکر کنی از قبر میام بیرون و رقیبم و در جا میکشم. اوف چقدر تو حسودی. همینطوره ویدا، تو فقط مال منی، هم تو این دنیا هم تو اون دنیا. चाहत तू मेरी पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा, तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से. داداش همون جوری که بهت گفتم باید همون چیزی که میخوام باشه. یعنی چی گل کم اومده؟ من نمیدونم، از هر جایی که میشه پیدا کنی. من همونی میخوام که بهتون گفتم، تموم شد و رفت. خودم میام میبینمتون، بهتون سر میزنم و اگه چیزی کم باشه اصلا خوب نمیشه. باشه خدافظ. حتما. ببینم چی شده صاحب. میخوای همه گلای شهر رو تموم کنی؟ همه شهر رو که نه، راستش میخوام همه گلای دنیا رو فرش قدم‌هات کنم عزیزم. راستی امروز خیلی خوب شد، خریدمونم زود تموم شد. رفتیم پیش یه طراح، هم لباسای تو رو پیدا کردیم هم لباسای خودم. حالا فقط مونده آرایشگاه. پس من میبرمت و میارمت و اولین نفر خب من باید ببینمت عزیزم.
चाहत तू मेरी पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले